سلام مخاطبان عزیز، همونطور که میدونید من سری یادداشت هایی به عنوان بیانات که در مورد فلسفه خودم هست در حال انتشار دارم. بخش هشتمش در مورد اخلاقی که چند روز دیگه انشاءالله هم در اینستاگرام، هم در کانال تلگرامی، هم در سایتم قرار خواهم داد. یکی از مهمترین موضوعاتی که در اون خواهم پرداخت مسئله همجنسگرایی که من اون رو قبول ندارم و اون چیزی که واقعیت وجود داره بچه بازی یا شاهد بازی یا غلام بارگی یا همه اون چیزی که در فرهنگ ما چه در میان عوام چه خواص وجود داره مطرحه. همونطور که در مورد استمنا با شجاعت نظرات خودم رو بیان کردم، در این موردم شما خواهید دید که اون چیزی که بیان میکنم همون دقت نظری رو داره که در فیلم های ریاضی و فیزیک شما از من دیدید. ادعای این رو دارم همونطور که در مورد دیدن اشتباه در کتاب درسی فیزیک که هزاران نفر اون رو مطالعه کرده بودن، ده ها استاد دانشگاه در مورد اون میتونستن نظر بدن و نظر دادن اما اون اشتباه رو ندیدن، در مورد این مسئله من نظرات دقیق و در جاهای جدید ارائه خواهم داد. اما اساسی ترین اون رو در این فیلم مختصر عرض کنم. واقعا اینستاگرام دست و پای ما رو بسته، هم به لحاظ محدودیت هایی که از طریق شکلی هست، مدت زمان و حجم و اینها، و هم از طریق اون گزارش هایی که یه عده سایبری نمیذارن منتشر بشه یا بعد از مدتی حذف میشه. اون نکته رو من عرض کنم، اون نکته اینه: بدون هیچ تردیدی حافظ، سعدی، جامی، سنایی، همه اون شعرایی که اسماشون رو شما میدونید و خیلی هم که مخالف این موضوع شاهد بازی بودن، من بعید میدونم که نزدیک نشده باشن به این موضوع، یعنی مرتکب نشده باشه. اما مسئله اساسی اینه ما با چه موضوعی طرف هستیم؟ هدفمون چیه؟ آیا جزو دسته ای هستیم که میخواییم بگیم اگر حافظ و سعدی و اینها که قله های عرفان هستن این کار رو کردن ما هم اجازه داریم؟ یا هدفمون این هست بگیم که این افرادی که توی فرهنگ ما هستن این کارن، گور بابای این فرهنگ؟ یا دسته ای هستیم که میخواییم این حرفا رو نشخوار کنیم و توی سرگردانی خودمون زمان بگذرونیم؟ بدون هیچ تردیدی، اون بدون هیچ تردیدی اولی که گفتم، اینها بسیاریشون این کارو کردن از نظر من. حالا در مورد حافظ و سعدی من به خودم اجازه نمیدم این رو علنی اعلام کنم، نظر شخصی خودم این هستش که امکان زیادی وجود داره، اطمینان زیادی وجود داره، اما قطعی نمیگم. دومین چیزی که بدون هیچ تردیدی با اطمینان قطعی میگم اینه: حافظ، سعدی، جامی و عرفایی که ازشون مطالب عرفانی کسب کردیم و وجود داره، به ما بارها و بارها در نوشته‌هاشون این رو میگن: ما همینی هستیم که شما داره میبینید. خودمون رو اینجوری به شما نشون دادیم، ابایی هم نداریم، پیش خدا جایگاهمون روشن و خوبه، حساب و کتاب ما با خداست.
مسئله حافظ و سعدی و جامی و نظایر این افراد، مسئله اون کسی هست که چاق رژیم غذایی رو رعایت نمیکنه اما حرکت ورزشی خوب انجام میده. وقتی یه نفر بیاد از پرخوری و شیرینی خوردن این فرد صحبت کنه و بخواد از اون تقلید کنه، مطمئناً نمیرسه به اون حرکات ورزشی. اون حرکات ورزشی ثمره جهد و تمرین خودشه. حالا اگر یه نفر بیاد به این فرد چاق خورده بگیره به جای اینکه تمرکزش روی کار خودش باشه، اون فرد چاق میگه من میتونم این حرکات ورزشی پارکور رو انجام بدم، این حرکات جیمناستیک رو انجام بدم. تو سرت تو کار خودت باشه، حرف مفت نزن، کار من اینه. اون خوردن شیرینی و چاقی و این حرفا ربطی به این کارایی که من میکنم نداره. توی قرآن هم ما یک آیه خیلی کلیدی داریم که توی این فلسفه من خیلی اساسی به این آیه خواهم پرداخت. فقط ترجمه مهدی فولادوند دقیق بوده، بقیه ترجمه حتی ترجمه اهل سنت به زبان فارسی این رو اشتباه ترجمه کردن. آیه 14 سوره آل عمران، این رو خیلی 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 تأکید میکنم که محوری ترین چیزی هست که در فلسفه من مبنا قرار میگیره، چون گفتم اساس فلسفه من قرآنه، برداشت درستی که فکر میکنم از اون دارم. زینه للناس حب و شهوات النساء والبنین. خداوند در این آیه ادامه داره، درباره چیزهای دیگه مادی هم هست، زینت داد دوست داشتن شهوت به زنان و پسران. همه ترجمه ها اینو اومدن از جمله ترجمه های چاپ شده، تمایل به همسران و فرزندان، زنان و پسران رو نوشتن همسران و فرزندان، که خیلی انحراف از حقیقته. ما چیزی پس نکاتی که توی این فلسفه خواهم پرداخت اینه، شما منتظر باشید که این رو انتشار بدم. ما درونمون هممون به زنان و پسران گرایش داریم، گرایش شهوانی داریم. این عمل کرده ما هست که ملاک قضاوت خداوند در روز قیامت. حتما کسانی که جلوی شهوت خودشون رو نمیگیرند و گناه میکنند در آتش جهنم هستند. البته من حافظ رو بسیار بسیار ستایش کردم به خاطر عرفانش، نه به خاطر کارهای بدش، و طلب رحمت میکنم به خدا، عرض میکنم که به خاطر خوبیهاش از گناهانش بگذره. و نکته کلیدی دیگه اینه که کل قرآن و عظمت خلقت و آفرینش برای سلاب کشیدن انسانهای درستکار نیست، برای راحتی اونهاست. مردم، اونایی که اساس زندگیشون بر ظلم و فساد و تباهی هست، البته کارهای خوبی هم انجام میدن، اونها ارزشی نداره. آدمهای با تقوا گناه میکنن، خداوند اون رو میامرزه. امیدوارم این نکات رو مد نظر قرار داده باشید توی مطالعه‌ای که خواهید داشت. تا اون زمانم که این رو من انتشار میدم، امیدوارم در مورد این فیلم هر کس نظراتی داره با دقت این فیلم رو چند بار ببینه، جنبندی من رو مد نظر قرار بده و برای من ارسال کنه تا
جمع‌بندیم با کلیه نظرات تجمیع بشه و یک برایند خوبی از همه افکار داشته باشه. ممنون.